ترجمه پیام بیت العدل اعظم خطاب به بهائیان جهان رضوان سال 2017 میلادی 174 بدی. ستایندگان اسم اعظم در سراسر عالم ملاحظه فرمایند. دوستان عزیز و محبوب، قیام جامعه اسم اعظم را در میدان خدمت ملاحظه نمایید. تنها یک سال بعد از شروع نقشه جدید، گزارش‌های واصله از وسعت مجهودات و آغاز موفقیت‌ها حکایت می‌کند. سرعت بخشیدن به پیشرفت 5000 برنامه رشد مستلزم کوششی کاملاً بی‌سابقه است. تعداد کثیری از دوستان با درکی قاطع از اصول بنیادین نقشه بر حسب نیازهای آن عمل نموده، جدیت و فداکاری خود را در کیفیت اقدامات خیش نشان می‌دهند. بر طبق پیش‌بینی قبلی، بعضی از برنامه‌های فشرده رشد که برای مدتی مدید تداوم داشتند، حال گنجینه‌ای از معلومات و ذخیره‌ای از منابع شده، نواحی اطراف خود را حمایت نموده، انتشار سریع بینش و تجربه را تسهیل می نمایند. مراکز فعالیت فشرده، آن محله ها و روستاهایی که کار جامعه سازی در آن تمرکز بیشتری دارند، میادین مستعدی را برای تقلیب جمعی فراهم می آورند. سپاه گسترده و پرشور اعضای هیئت معاونت و مساعدینشان مشوق مجهودات دوستان بوده، به آنان کمک می کنند که چگونه فرایند رشد را در موقعیت‌های گوناگون به پیش ببرند و رویکردهای متناسب با شرایط هر محدوده جغرافیایی بیابند. شوراهای منطقه‌ای بهایی با حمایت محافل روحانی ملی می آموزند که چگونه می توان پیشرفت نقشه را همزمان در طیفی از محدوده‌های جغرافیایی سرعت بخشید. این وظیفه در بعضی کشورهای کوچک که شورای منطقه‌ای وجود ندارد، توسط نهادهای جدیدی در سطح ملی انجام می‌گیرد. گرچه همانطور که از هر فرایند ارگانیک انتظار می‌رود، پیشرفت سریع حاصل در بعضی نقاط در دیگر مناطق هنوز ظاهر نشده است. ولی تعداد کل برنامه‌های فشرده رشد در جهان هم اکنون در حال افزایش است. به علاوه مشاهده افزایش قابل ملاحظه میزان مشارکت در فعالیت‌ها در طی 4 دوره اول نقشه موجب سرور این مشتاقان است. بدین ترتیب علائم دستاوردهای سال جاری به سختی میتواند نوید بخشتر از این باشد و براستی چه ارمغانی به حضور حضرت بهاءالله در 200 سال ولادت آن حضرت میتواند شایسته تر از جهد بلیغ عزیزانش در اتساع حیطه امر مبارکش باشد. بنابر این اولین جشن از 200 سنه میلادین که عالم بهایی برگزار می نماید، ایامی است بس شورانگیز و نشانه ای از مقتنمترین فرصت جهان شمولی که تا به حال برای مرتبط ساختن قلوب با جمال اقدس ابها پیش آمده است. امید چنان که در ماه‌های آینده همگی با توجه به این موقعیت گرانبها فرصت‌های موجود در هر فضایی را با هوشیاری غنیمت شمرده، عموم را با حیات و رسالت اعلای حضرت بهاءالله آشنا سازند. برای استفاده کامل از فرصت‌های تبلیغی موجود در عالم بهایی، گفتگوهای ممکن با هر فردی از افراد باید خلاقانه مورد تأمل قرار گیرد. در این چنین گفتگوهای هدفمندی، ادراک افزایش می‌یابد، قلوب منشرح می‌شود و در مواردی تقلیب وقتتاً ایجاد می‌گردد. همگی به انجام این وظیفه ارزشمند دعوت می‌شوند و هیچ کس نباید خود را از شادمانی حاصله از این خدمت محروم نماید.
از آستان مبارک حضرت محبوب عالمیان رجا می نماییم که امسال تماماً سرشار از سرور منبعث از آگاه نمودن نفوسی از طلوع یوم الله باشد. سروری که پاکترین و شیرین ترین سرورها است. سردرگمی، بی‌اعتمادی و ابهامات حاکم بر جهان به تعهداتی که اجرای آن وظیفه جمیع مؤمنین می باشد، فوریت بیشتری می بخشد. دوستان باید به راستی از هر فرصتی استفاده کنند تا نوری برافروزند که بتواند راه را روشنی، مضطرب را اطمینان و ناامید را امیدواری بخشد. اندرز حضرت ولی امرالله به زبان انگلیسی خطاب به یک جامعه بهایی را که گویی برای زمان ما بیان شده به خاطر می آوریم که می فرمایند هرچه تار و پود اجتماع کنونی تحت تأثیر فشار مصائب و بلایای مستولیه دچار سستی و از هم گسیختگی بیشتری گردد و هرچه بروز شکاف ها به گسستگی ها سرعت بخشد و جدایی ملت از ملت، طبقه از طبقه، نژاد از نژاد و کیش از کیش مضاعف گردد، مجریان نقشه الهی باید با انسجام بیشتری در حیات روحانی و اقدامات اداری خیش معیار والاتری از مجهودات منظم، از تعاون و تعاضد و از پیشرفت هماهنگ در مشروعات جمعی خود نشان دهند. حضرت شوقی افندی که همواره بر اهمیت روحانی امور امری و عزم جزمی که احبا باید با آن وظایف مقدسه خیش را انجام دهند تأکید می‌فرمودند، همچنین در مورد مداخله در مشاجرات سیاسی بحث‌انگیز، درگیری‌ها و جر و بحث‌ها انذار فرموده و در مقامی دیگر احبا را در بیانی به زبان انگلیسی هشدار می‌دهند تا بر هر گونه خاصگرایی و تخرب، مجادلات بیهوده، محاسبات واهی و تمایلات زودگذر که چهره جهانی در حال تحول را آشفته و توجه آن را به خود مشغول می‌دارد فائق آیند. این مشاجرات چون ترشحات و کفهای لاینفک امواجی است که پی در پی اجتماعی آسی و غیر متحد را مغشوش می‌سازد. دل مشغولی به عواملی که متشتت کننده افکارند، زیانهای فراوانی به دنبال دارد. همانطور که پیروان حضرت بهاءالله به خوبی واقفند، رفاه نهایی عالم انسانی مستلزم آن است که نوع بشر از تفاوتهای موجود فراتر رفته وحدت خود را به نحوی استوار تثبیت نماید. هدف بهائیان از هر کمکی به حیات اجتماع خود ترویج وحدت و یگانگی است و هر یک از مجهودات جامعه سازی نیز به همین منظور صورت می گیرد. برای کسانی که از نفاق و اختلاف خسته شده اند، جوامعی که در سایه اسم اعظم نزج می گیرند، مثالی است قدرتمند از آنچه که از طریق اتحاد می توان به آن توفیق یافت. این جمع به درگاه حضرت رب الارباب شاکر است که الحمدلله خیلی عظیمی از عزیزانش با نثار تمامی آنچه دارند به طرق متعدد می‌کوشند تا پرچم وحدت عالم انسانی به اهتزاز آید. ای دوستان گرامی و محبوب، آیا سزاوار نیست که در شروع سالی پس فرخنده و مبارک هر یک از ما تفکر و تأمل نماییم که به فضل و عنایت الهی به انجام چه اعمال طیب طاهره‌ای می توانیم موفق شویم؟ دوستان عزیز، پیامی را که شنیدید ترجمه ای از پیام بیت العدل اعظم خطاب به بهائیان جهان رضوان 2017 میلادی مصادف با 174 بدی بود.